فکر میکنی سالاد نمیتونه یه غذای کامل باشه؟ باید این ویدیو رو حتما ببینی. قوت قالب ما در طول هفته سالاده و این سالاد یکی از محبوب ترین سالادهای ماست. این پاستاهایی که شکل برنجن هم خیلی خوشمزن هم پاستا رو خیلی لذیذ میکنن. حتما اینو امتحان کنید، مطمئنم عاشقش میشید. من آبو گذاشتم جوش بیاد، توش نمک میریزم و بعد که جوش اومد بهش این ارزو رو اضافه میکنم، همین پاستا رو که بپزه. روش نوشته حدوداً 10 دقیقه تا 12 دقیقه نیاز داره که بپزه. خب از آووکادو که اصلا نمیشه غافل شد توی هیچ سالادی. تو این سالاد که اصلا غافل نشید چون خیلی خوشمزهش میکنه. آووکادو رو همینطور مکعبی ریز خوردش کنید. خیارا رو هم پوستش رو من میکنم. اگر شما دوست داشتین با پوست بریزید، این دیگه واقعا دل بخواهیه. خیارا رو هم مکعبی ولی نه خیلی ریز، همون اندازه آووکادو همون. من توش فلفل للمه‌ای هم میزنم ولی اگر شما فلفل للمه‌ای دوست ندارید میتونید حذفش کنید. فلفلا رو ریزتر از خیار و آووکادو بگیرین، باید ریز باشن. این قسمتش خیلی دل بخواهیه چون که ما ژامبون رو دوست داریم، توش ژامبون میریزیم. بعضی وقتا که ژامبون ندارم مرغ میریزم، بعضی وقتا که مرغم دلم نخواد هیچی نمیریزم. خیلی خوشمزه میشه همه جوره، ولی امروز من میخوام با ژامبون درستش کنم. ژامبونا رو هم ریز خوردشون کنید. من با خیلی از پنیرهای مختلف امتحانش کردم ولی با پنیر سفید از همه چی خوشمزه تر میشه. منظورم پنیر سفید همون پنیرهای صبحونه خودمونه یا همون پنیر لیقوانا یا همون بهتر بگیم پنیر فتا. همه اینا یه مزه یکسانی دارن و توی این سالاد خیلی خوشمزه میشه. ببین نگاه کن، بعد 10-12 دقیقه میبینی چقدر خوب پخته. قیافش هم شکل برنجه. اول پاستاها رو میریزیم تو ظرفی که داریم. یه نکته که برای پخت این پاستا هستش، بعد از اینکه پختش حتما روش آب سرد رو بگیرید و بعدش داخل سالادتون اضافه کنید که اون حجم نشاسته که داره کم بشه. حالا این موادی که خورد کردیم و همه رو به پاستامون اضافه میکنیم. به اندازه نصف استکانم ذرت پخته شده میریزم توش که خیلی خوشمزهش میکنه. توی این سالاد اگر از گوجه خشک استفاده کنید خیلی خوشمزه تر میشه، چون به نظر من گوجه خشک یه ترشی خیلی خوبی داره و اون روغنی هم که توش داره باعث میشه که خیلی خوشمزه تر لذیذ تر بشه. ولی اگرم در دسترستون نبود گوجه معمولی بریزید، اونجوری هم خوشمزه میشه. به اندازه یه قاشق هم از همین روغن گوجه میریزم توش که خیلی لذیذ ترش میکنه. آخرین آیتمی که بهش اضافه میکنیم، حالا شما میتونید در هر سبزی که دوست داشتید استفاده کنید. بیبی اسفناج میتونید بریزید یا ریحون یا روکولا. اینی که من دارم میریزم یه ترکیبی از همشونه. حتی کاهو هم به نظر من خیلی خوشمزه میشه. من قبلا با کاهو هم اینو درست کردم، خیلی خوبه. ببین دیگه این که بخوایم ما سس مایونز به همه چی بزنیم واقعا خیلی واسه من آزاردهنده است و من برای سالادام از این پودرای سالاد استفاده میکنم که خیلی خوشمزه تر از سس‌های دیگه‌اش میکنه، مثل سس هزار جزیره یا سس مایونز و اینا. و میتونید حالا اگه خواستید روش یکم بالزامیک بریزید که به نظر من خیلی خوشمزهش میکنه. با یه کوچولو روغن زیتون کارو تموم کنیم. سخت‌ترین قسمت این سالاد فکر میکنم این هم زدنشه، چون همیشه من ظرفم واسه این سالاد کوچیک میشه. انقدر دوست داریم ما همینم میبریم سر کار و میخوریم. به نظرم امتحانش کنید،
هم واسه روزایی که میرید سر کار خیلی زود آماده میشه، همین که سیرتون میکنه، هم سالمه هم خیلی خوشمزه است. این سالاد خوشمزه به همین راحتی آماده میشه. کل زمانی هم که ازتون میگیره 10 دقیقه است. خیلی باور نکردنیه که انقدر یه سالاد میتونه خوشمزه باشه و بالاخره میتونیم بگیم که سالاد میتونه یه غذای کامل باشه. به به، روخشو ببینید شما چقدر جذابه. اینم از یه سالاد و یه غذای خیلی خوشمزه که اگر کارمندید که خیلی به دردتون میخوره، اگه مادرید خیلی بیشتر به دردتون میخوره چون سریع کار واسهتون در میاره. مرسی با من همراه بودین. اگر این اپیزود خوشتون اومد لایک و کامنت یادتون نره که بهم کلی انرژی میده. اگرم هنوز منو سابسکرایب ندارید خوشحال میشم حمایتم کنید و سابسکرایب کنید. مرسی، تا بعد.